امشب در 24 دونالد ترامپ راهی دادگاه فدرال اینجا در مرکز واشنگتن دی سی. رئیس جمهوری پیشین آمریکا تا دقایق دیگه در ارتباط با تلاش برای ابطال انتخابات 2020 تقدیم اتهام میشه. تاکید دوباره ترامپ به تقلبی بودن انتخابات 2020 آمریکا. رئیس جمهوری پیشین میگه به خاطر دفاع از حق شهروندان به دادگاه کشیده شده. و واکنش‌های گسترده در جمع موافقان و ترامپ به صدور درخواست. معاون رئیس جمهوری پیشین آمریکا گفته او خودش رو بالاتر از قانون اساسی میدونست. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر به شما از بیرون دادگاه فدرال در واشنگتن دی سی، جایی که تا کمتر از نیم ساعت دیگه دونالد ترامپ رئیس جمهوری پیشین آمریکا برای تفهیم اتهام در اون حاضر میشه. در 5 ماه گذشته این سومین باره که آقای ترامپ باید در دادگاه حاضر بشه. بیننده تصاویر زنده هستید از واشنگتن دی سی در مقابل دادگاه فدرال، جایی که آقای ترامپ از لحظاتی پیش از فرودگاه ریگان در مرکز واشنگتن عازم اینجا شده. ساعت 4 به وقت محلی، یعنی کمتر از نیم ساعت دیگه آقای ترامپ در دادگاه حاضر خواهد شد تا تفهیم اتهام بشه. بر اساس کیفرخواست آقای ترامپ متهمه که به رغم باخت در انتخابات ریاست جمهوری سال 2020 آمریکا تصمیم داشته در قدرت باقی بمونه و با این هدف بیش از 2 ماه بعد از انتخابات با این ادعا که پیروز شده دروغ پراکنی کرده. همکارم آرش علی اینجا در روبروی دادگاه فدرال با ماست. آقای ترامپ دیگه یواش یواش داره عادت میکنه به پرونده‌های این چنینی. همین یه ساعت پیش یک توییت، حالا نمیدونم، بر سوشال میدیای خودش یک تروت زد و گفت من یه کیفرخواست دیگه احتیاج دارم که مطمئن شم که انتخابات 2024 رو خواهم بود. نشان دهنده این است که هنوز سرسختانه وایساده در موضع خودش و حاضر نیستم عقب نشینی کنه. آقای ترامپ، شما وقتی میخونید اعداد ارقامی که در همین چند روز گذشته آمده است، نظرسنجی هایی که از جمهوری خواهان شده است، مخصوصا نظرسنجی که CNN انجام داده که میگوید 69% جمهوری خواهان معتقدند که انتخابات 2020 تقلب شده است. و حالا دیگه فرق نمیکنه اگر آقای ترامپ هم بخواد متهم بشود یا خیر، شما میخواید با این خیلی عظیم از جمعیتی که واقعا باور دارن آقای بایدن از راه تقلب اومدن میخواد چیکار کنید؟ این یه بحران بزرگ است در سیستم قضایی، در نظام آمریکا. من 15-16 سال در آمریکا هستم. حالا ما اینجا آمدیم، این پشت اونور دارن موزیک میزنن، یه سری تمام تلویزیون‌ها دور و بر ما هستن، یه سری دارن مرچندایز میفروشن و الان یه محیط اینجا به وجود اومده که انگار هم اومدن تفریح بکنن، در صورتی که یک دفتری مثل دفتر ریاست جمهوری است که الان زیر سوال رفته است. واقعا شاید در تاریخ آمریکا این پایین ترین جایی باشه که دفتر ریاست جمهوری بهش رسیده است، جایی که رئیس جمهوری سابق میگوید من برای اینکه رئیس جمهور بشم احتیاج دارم که یه بار دیگه کیفرخواست علیهم صادر کنم. شاید خیلی هم دور از واقعیت نباشه آرزویی که داره میکنه، برای اینکه ممکنه در ایالت جورجیا هم یک پرونده دیگه علیه او باز بشه. یعنی علاوه بر پرونده مدنی در نیویورک، الان فلوریدا رو داریم، واشنگتن دی سی رو داریم و احتمالاً جورجیا. برسیم به همینجا دادگاه پشت سرمون واشنگتن دی سی. چه میگن دادستان‌ها؟ اتهامات اصلی آقای ترامپ ببین، یه بخشش دروغ پراکنی است ولی یه بخشش دیگه دسیسه و توطئه است. یعنی اون چیزی که آقای جک اسمیت بازپرس ویژه میخواهد که برود به اون سمت که نشون بدهد آقای ترامپ نه تنها دسیسه و توطئه کرده بلکه هم دانسته که انتخابات رو باخته، با دلیل و مدرک هم میدانسته. اطلاعاتی که الان داره در طول 1-2 ساعت گذشته، مخصوصا توی خبرگزاری‌های مختلف بهش اشاره میشه، صحبتی است که با مایک پنس داشته درست قبل از اینکه اون اتفاق در جنیوری 13 روز 6 ژانویه اتفاق بیفته و آقای پنس در یک مکالمه تلفنی، اون چیزی است که بازپرس ویژه میگوید، و آقای ترامپ گفته است که نمیتونه انتخابات رو تقریبا اصلا همچین قدرت قانونی ندارد که بخواد جلوی انتخابات رو بگیرد و آقای ترامپ بهش میگوید که you're too honest، تو خیلی صادقی. داستان جالبش این است که کمپین کارزار انتخاباتی مایک پنس الان شروع کرده کلاه‌های فروختن با مضمون too honest، خیلی صادق. جالبه که هم مسیر متفاوتی گرفته از کسانی مثلا آقای دسنتس. خیلی این نقش آقای پنس تو این داستان کلیدی خواهد بود، چون همونجور که تو گفتی در وقتی که نامزدی خودش هم اعلام کرد گفت فردی مثل دونالد ترامپ که قانون اساسی آمریکا رو میخواد زیر پا بگذاره نمیتونه رئیس جمهور بشه دوباره. و من مثلا واسه همین اومدم. یعنی این چیزی که مایک پنس ادعا میکنن و بخش عمده‌ای از دموکرات ها هم، من که خیلی دل خوشی از آقای مایک پنس ندارن، اما مثل
شبه قهرمان است براشون، کسی که در تمام این مدت در مقابل رئیس جمهوری سابق آمریکا ایستاده و الان حتی قهر و خشم آقای ترامپ رو هم برانگیخته. چند دقیقه دیگه هم آقای ترامپ بعد برسه اینجا، الان تقریبا 4-5 دقیقه گذشته، فکر کنم تا 20 دقیقه دیگه بعد داخل دادگاه بشه و تفهیم اتهام. ممنونم از سارا شعله همکارم اینجا در بیرون دادگاه فدرال در پایتخت ایالات متحده آمریکا واشنگتن دی سی. بیننده پوشش ویژه برنامه 24 هستید از این روز تاریخی جلسه دادگاه فدرال دونالد ترامپ در واشنگتن دی سی. همونطور که گفته شد اتهاماتی که متوجه آقای ترامپ به خودداری او از پذیرفتن شکست در برابر جو بایدن انتخابات نوامبر 2020 و هفته‌ها و ماه‌ها بعد از اون برمیگرده. امتناعی که در 6 ژانویه 2021 به یورش خشونت‌آمیز گروهی از طرفداران آقای ترامپ به کنگره آمریکا منجر شد. معاون سابق ترامپ در زمان ریاست جمهوری و رقیب کنونیش در حزب جمهوری‌خواه هم از اقدامات ترامپ در اون زمان به شدت انتقاد کرده. ششم ژانویه روز غم‌انگیزی بود. من در موردش صحبت کردم و نوشتم. چیزی برای پنهان کردن ندارم. ما وظیفمون رو در اون روز انجام دادیم و به تعهدی که به قانون اساسی و مردم آمریکا داده بودیم عمل کردیم. نقش معاون رئیس جمهور در قانون اساسی درباره شمارش آرای انتخاباتی کاملا روشنه. قانون میگه معاون رئیس جمهور ریاست جلسه مشترک کنگره رو بر عهده داره که در اون آرای تایید شده ایالتی باید شمارش بشه. صرف نظر از کیفرخواست میخوام مردم آمریکا بدونن که من حق نداشتم انتخابات رو لغو کنم. 6 ژانویه ترامپ از من خواست که بین او و قانون اساسی یکی رو انتخاب کنم. من قانون اساسی رو انتخاب کردم و در آینده هم این کار رو انجام میدم. هر کسی که خودش رو بالاتر از قانون اساسی بدونه هرگز نباید رئیس جمهور آمریکا بشه. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل و تحلیلگر امور سیاسی آمریکا اینجا در روبروی دادگاه فدرال آمریکا در پایتخت آمریکا به ما پیوسته. ممنونم که تشریف آوردین اینجا در خود دادگاه. چقدر فکر می‌کنید که هزینه خواهد داشت این دادگاه برای آقای ترامپ؟ چون به نظر میاد که دادگاه قبلی در فلوریدا به نفعش شد به شکلی. هزینه مالی حتما براش داره و این ریپورت هایی هم که آنلاین منتشر میشه اینه که از نظر مالی خیلی از این هزینه ها رو داره سعی میکنه که از طریق کمپین جبران بکنه، ولی از نظر سیاسی خودتون هم اشاره کردین هرچه این پرونده ها داره روی هم جمع میشه اون حمایت بیس جمهوری خواه هم از آقای ترامپ انگار داره متمرکزتر میشه و حداقل در بخش جمهوری خواه قدرت آقای ترامپ و نفوذش عمیق‌تر میشه. رویکرد آقای پنس رو چطور می‌بینید؟ چون به تعداد قابل توجه دیگر از نامزدهای انتخابات ریاست جمهوری آمریکا در حزب جمهوری‌خواه پشت سر آقای ترامپ همچنان وایسادن، علیرغم مخالفت‌هایی که باش دارن این روندی رو که وزارت دادگستری دنبال کرده اونها هم تقبیح می‌کنن. اما آقای پنس اینطور نیست. آقای پنس می‌دونیم که خود آقای ترامپ هم از عملکردش بعد از انتخابات راضی نبود، الان هم سر موضعش وایساده. ببینید آقای پنس این وسط جای بدی گیر کرده. از یه طرف خودشون تجربه رو توی کنگره داشته، یعنی دیده که چه اتفاقاتی افتاده و شاید بیشتر از هر کس دیگه‌ای شخصی تحت تاثیر بوده. باز گزارش‌هایی که توی این سال‌ها اومده اینه که توی اون تجربه 2-3 ماه آخر یه تغییر رویکردی داشته نسبت به آقای ترامپ و از نظر سیاسی به نظر میاد با توجه به موضع‌گیری‌هایی که کرده باشه تنها کسی که حاضر کمی هزینه بده. ولی همونطور که خودتون هم اشاره کردین بقیه رقبای جمهوری‌خواه همشون به جای اینکه استفاده بکنن از این علیه آقای ترامپ انگار دارن ازش نوعی حمایت میکنن. ولی با همه اینو با توجه به نظرسنجی و اینکه آقای پنس خیلی به نظر نمیاد دیگه در حزب نفوذی داشته باشه، نوعی از جایی گیر کرده که بین دیواره و یه سنگ سخت و بخواد به آقای ترامپ حمله بکنه کماکان بیس جمهوری‌خواه رو از خودش میرونه و نمیتونه به خودش جذب بکنه و اگر بخواد چیزی نگه اون تجربه‌ای که روز 6 ژانویه داشت که یه سری داشتن داد می‌زدن، شعار می‌زدن که به پنس رو دار بزنیم، اون تجربه رو باید برش سرپوش بذاره و به نظر میاد داره سعی می‌کنه کجدار مریض هم به آقای ترامپ انتقاد بکنه هم در این حال اون بیس رو از خودش دور نکنه، ولی خب به نظر میاد این کار مأموریت ناممکنیه. اشاره کردیم در اول همین گفتگو که آقای ترامپ خیلی اوقات از همین پرونده‌های قضایی برای متحد کردن و بسیج کردن بیسش استفاده میکنه. انصافا هم آمارها نشون میده که تا اندازه زیادی موفق بوده. ولی الان یک پرونده مهم دیگر در واشنگتن دی سی، قلمرویی که متفاوته با
جنوب فلوریدا باز شده و این احتمال وجود داره که در جورجیا هم یک پرونده دیگر باز بشه. هر چقدر هم که از نظر تبلیغاتی به نفع آقای ترامپ باشه، بالاخره هر آدم یک پهنای باند محدودی داره. چطور میتونه آقای ترامپ هم در نیویورک بجنگه، هم در واشنگتن دی سی بجنگه، هم در فلوریدا بجنگه و هم احتمالاً در جورجیا بجنگه و یک کارزار انتخاباتی رو هم پیش ببره؟ ببینید، مشکل سیستم حقوقی آمریکا اینه که شما وقتی پول داشته باشین خیلی کارا رو میتونین بکنین و معمولا یکی از مهمترین تاکتیک‌های وکلا این هست که سعی میکنن زمان بخرن. آقای ترامپ از نظر بازی سیاسی داره سعی میکنه ببره و اون پیغامو بده که اینا علیه منن به خاطر اینکه من با شما، و اون پیام سیاسی حداقل توی بیس خودش و جمهوری‌خواه خریدار داره. بنابراین از نظر کارزار انتخاباتی خیلی تاثیر منفی ممکنه نداشته باشه، ولی از اون طرف از نظر حقوقی اگر که انتخابات رو ببره یا یک جمهوری‌خواه آقای بایدن رو شکست بده که نیاز به حمایت آقای ترامپ داره، میتونن اکثر این پرونده ها رو به غیر از پرونده نیویورک که پرونده ایالتی از حالا جورجیا بعد ببینیم چطور میشه، عملاً استاپ بکنن و یا پس بکشن. و خب آقای ترامپ از یه پرونده چند مشکلدار و مهم میتونه نجات پیدا بکنه. بنابراین پهنای باندش به مقدار باشه به نظر میاد که لایتناهی فعلا. اون نکته که اشاره کردید که اگر پیروز انتخابات بشه رئیس جمهور بشه و مسئولیت ریاست جمهوری داره، به نظرم نکته مهمی است، چون برخلاف فلوریدا که نحوه نگهداری اسناد محرمانه دولتی مد نظر بود، اینجا در مورد سخنان آقای ترامپ در زمانی که هنوز دست کم روی کاغذ رئیس جمهوری ایالات متحده بوده، چقدر فکر می‌کنید که وکلاش میتونن از اون موضع هم استفاده کنن که موقعی که آقای ترامپ داشته این حرفا رو میزده، سوا اینکه شامل متمم اول بوده و بخشی از آزادی بیانش بوده، اصلا رئیس جمهوری آمریکا بوده و مسئولیت فدرال داشته؟ ببینید، بخش صحبت کردن نیست که جزء فریدم اف اسپیچ و آزادی بیان میشه، بخش اون رفتاریه که کردن و اون کانسپیرسی که با یه توطئه‌ای که داشتن با آدم‌های دیگه برای اینکه انتقال مسالمت‌آمیز قدرت رو از بین ببرن. اون بخشی که فارغ از اینکه شما مسئولیت فدرال داشته باشین یا نه میتونن جلو ببرن و مسئله مسئولیت آقای ترامپ حتی بعد از انتخابات نیست. اگر انتخابات رو ببره خودش میشه رئیس قوه دادگستری و میتونه از وزیر دادگستری بخواد که اصلا از پرونده صرف نظر بکنه. یعنی راه‌های زیادی اگر طیف جمهوری‌خواه بیان سر کار برای آقای ترامپ باز میشه و این مسئله اتفاقا از این جهت توی دی سی اهمیت داره که صحبت آزادی بیان نیست، صحبت رفتاری که آقای ترامپ و اون 6 نفر دیگه‌ای که ازشون اسم نبردن ولی توصیفات مشخصه که به چه کسایی دارن اشاره میکنن، اونها رو باید دید که چطور میتونن یه هیئت منصفه رو قانع بکنن. ولی این هیئت منصفه قبل از اکتبر نوامبر سال آینده که انتخابات اصلی برگزار میشه به نتیجه میرسه؟ با توجه به روند طولانی دادگاه‌ها در آمریکا من بعید میدونم که تا اون زمان هیچ کدوم از اینا با یه سرانجامی برسه و نتیجه‌ای داشته باشه. حتی اگه به سرانجام برسه خیلی‌ها میگن که در قامت رئیس جمهور میتونه خودش رو هم عفو بکنه. هرچند حتی به حال در تاریخ آمریکا چنین چیزی سابقه نداشته. خیلی سابقه البته الان ما تو این سال‌ها دیدیم. ممنونم از شما خانم پزشک، فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌الملل اینجا روبروی دادگاه فدرال واشنگتن دی سی با ما. بیننده ویژه برنامه 24 هستید برای پوشش جلسه دادگاه فدرال دونالد ترامپ اینجا در پایتخت آمریکا. جان لارو وکیل آقای ترامپ ساعتی پیش در مصاحبه با شبکه خبری NBC گفته درخواست برای انجام محاکمه فوری گرچه حق متهمه اما عادلانه نیست. ما حق داریم بدونیم اتهامات چیه و طرف مقابل هم حق داره تحقیقات رو انجام بده. رئیس جمهور همه بی‌نظمی‌ها رو در انتخابات 2020 دید، اما قوانین در وسط بازی تغییر کرد. او حق داشت درباره این موضوع حرف بزنه. دولت 3 سال و نیم وقت داشته که در این مورد تحقیق کنه. اونا 60 مأمور فدرال دارن که روی این موضوع کار میکنن، 60 وکیل، کارمندای دولتی از هر بخشی. حالا ما این کیفرخواست رو دریافت کردیم و اونا میخوان 90 روز دیگه محاکمه رو انجام بدن. به نظر شما این عادلانه است؟ همطور که بهتون گفتم آقای ترامپ راهی دادگاه فدرال اینجا در واشنگتن دی سی است. آقای ترامپ امروز پیشتر از نیوجرسی راهی اینجا شد. همکارم اردوان روزبه از فرودگاه ریگان در مرکز واشنگتن دی سی با ماست. اردوان، کاروان آقای ترامپ میدونم که رسیده. آره همینجوری که می‌دونیم دقیقاً پیش این کاروان در واقع هواپیمای دونالد ترامپ نشست اینجا در فرودگاه ریگان و فکر می‌کنم خروجش از فرودگاه خیلی سریع انجام شده، در اینکه به هر حال بعد از ساعت 4 بعد از ظهر در دادگاه می بود. قبل از ساعت 3 هواپیمای اون که از نیوجرسی آمده بود اینجا فرود آمد. تقریبا می‌تونم که 10 دقیقه طول کشید تا کاروان آقای ترامپ از مسیر درست اتوبان بغل فرودگاه خارج شد به سمت دادگاه. نکته جالب اینه که مردم خیلی اینجا جمع هستن و حالا جالب با نظرهای مختلف، یعنی خیلی از آدم‌ها طرفداران ترامپ هستن، خیلی هم حتی مخالف ترامپ هستن، اما مثل که براشون خیلی جذاب بوده گرفتن اون لحظه‌ای که هواپیمای ترامپ
در فرودگاه ریگان نشسته. چه میدونیم در مورد تیمی که با آقای ترامپ اومده؟ من مشخصا نمیتونم بگم چه کسانی همراه بودن، ولی وکلاش بودن و دوری از مشاورش بودن. تعداد ماشین‌هایی که خارج شد، منهای سفید رنگ، بیش از 8 ماشین بود و به نظر میرسه این تیم نباید کمتر از 50 نفر باشن که به تبع من از بعضی از خبرنگاران اونجا میشیدم و البته بعضی اطلاعات رو چک میکردم. مشخصا گروه کارشناسانش، گروه وکلاش و همچنین مشاورانش هستن که تا محل دادگاه اونو همراهی خواهند کرد. ممنونم از همکارم اردوان روزبه از فرودگاه نشنال یا فرودگاه رونالد ریگان در مرکز واشنگتن دی سی. بیننده پوشش ویژه برنامه 24 هستید از جلسه دادگاه فدرال دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا پشت سر ما اینجا در دادگاه فدرال در واشنگتن دی سی. در ارتباط با پرونده قضایی آقای ترامپ، پیشتر جک اسمیت بازپرس ویژه برای تحقیقات پرونده او گفت که اساس این کیفرخواست دروغ‌های خود متهم بوده. Today an indictment was unsealed charging Donald J. Trump. امروز کیفرخواستی منتشر شده که دونالد ترامپ را به کلاهبرداری در ایالات متحده، تلاش برای سلب حق رای دهندگان و توطئه و تلاش برای ممانعت از روند رسمی یک فرایند قانونی متهم می‌کنه. این کیفرخواست توسط یک هیئت منصفه از شهروندان در منطقه کلمبیا صادر شده و رفتار مجرمانه متهم رو به تفصیل بیان کرده. من همه رو تشویق میکنم که اونو به طور کامل مطالعه کنن. حمله به کنگره کشورمون در 6 ژانویه 2021 یک حمله بی سابقه به مقر دموکراسی در آمریکا بود. این کیفرخواست توسط دروغ‌ها، به خصوص دروغ‌های متهم، با هدف ممانعت از عملکرد اساسی دولت آمریکا در روند جمع‌آوری و شمارش آرا و تایید نتایج انتخابات ریاست جمهوری در کشور ترتیب شد. شایان سمی، کارشناس امنیت ملی هم اینجا به ما پیوسته. سمی، فارغ از اینکه نتیجه این دادگاه واشنگتن دی سی چه بشه یا دادگاه‌های دیگر، چه در نیویورک، چه در فلوریدا و احتمالاً در جورجیا، یک بی‌اعتمادی عمومی به نظر میاد که به ساختار سیاسی آمریکا در بین تعداد زیادی از رای دهندگان به وجود اومده. همین امروز صبح CNN گزارشی داشت که 58% آمریکایی‌ها مطمئن نیستند که در انتخابات ریاست جمهوری کسی که انتخاب میشه عادلانه و بر اساس رأی مستقیم اونها انتخاب شده باشه. چقدر فکر کنید ضربه داره میزنه کل این روندهای قضایی؟ با درود به شما و مردم ایران، ضربه عظیمی هست. بخواهیم نخواهیم این رو باید بپذیریم. همونجور که شما فرمودید، وقتی 60% امریکایی‌ها میگن یک، اطمینان به انتخابات گذشته ندارن و دو، اطمینان به این که در انتخابات آینده آرا به درستی شمرده بشه. حالا هر چقدر هم که ما بگیم اینها باعث و بانیش خود آقای ترامپ هست که انقدر شک و شبهه در ذهنها ایجاد کرده که مردم الان اون رو به عنوان یک واقعیت باور دارن، ولی این متاسفانه این به وجود آمده. تنها راهی هم که میشه باهاش برخورد کرد این هست که یا آقای ترامپ دست از این مدل رفتارش برداره و یا کاندیداهای مخالف ایشون اونقدر بتونن با واقعیت با مسئله برخورد بکنن که این نوع گفتمان حذف بشه. اما آقای ترامپ انقدر از بقیه رقبای خودش در حزب جمهوری‌خواه پیشی داره که این مسئله به نظر من کم ممکنه اتفاق بیفته. درسته که قوای سیاسی و قضایی و اجرایی در ایالات متحده آمریکا از هم جدا هستن، ولی بالاخره رئیس وزارت دادگستری و رئیس جمهوری آمریکا هست که انتخاب میکنه. امروز صبح خبرنگاران در دلور از آقای بایدن که در حال دوچرخه سواری بود پرسیدن که آیا این دادگاه امروز رو دنبال میکنی و گفت نه. فارغ از اینکه چه آقای بایدن بگه یا نگه، میدونیم که خود آقای ترامپ و بسیاری از طرفدارانش معتقدن که این یک کیفرخواست سیاسی است که از طرف دادگستری آقای بایدن سراغ اومده. ببینید این رو ما نمیدونیم واقعا در چه موردی بوده، اما مشکلی که برای آقای ترامپ به وجود آمده به واسطه خودش به وجود آمده، چون اگر یک مسئله رو روش پافشاری نمی‌کرد یا اون موقعی که انتخابات واگذار شده بود به راحتی اعلام می‌کرد که این انتخابات تمام شده هست، این مسئله اتفاق نمی‌افتاد. ولی از خب وکلاش میگن حق طبیعی آزادی بیانش بوده و به واقع باور داشته که تقلب شده. 100%. ولی وقتی که دادگاهی رفته و 62 تا پرونده قضایی ایجاد شده که 50 خورده ای از اون قضات
خود آقای ترامپ اونها رو به مسند قدرت گذاشته و اونها همه گفتن تقلبی نشده. ارجح این بود که دیگه در این مسئله تقلب شدن رو کنار بگذارن، ولی باز هم اینجا امریکاست، ایشون حق بیان خودش رو داره و میتونه این حرف رو بزنه که زده. ولی الان این مسئله‌ای که به وجود آمده، حتی اگر ما بخوایم بگیم که شبهات سیاسی هم وجود نداره، ولی اینی که 2.5 سال بعد از ماجرا الان در بحبوحه انتخابات ریاست جمهوری بعدی یک همچنین دادگاهی های اتفاق بیفته، حداقل این وجهه رو داره که این یک امر سیاسی است نه یک امر قضایی. همین الان که داریم صحبت میکنیم آقای ترامپ رئیس جمهوری پیشین آمریکا وارد ساختمان پشت سر ما شده در دادگاه فدرال در واشنگتن دی سی پایتخت آمریکا. البته دوربین‌های خبرنگاران اجازه ندارن که در داخل دادگاه باشن. واشنگتن دی سی هم انصافا در مقایسه با جنوب فلوریدا بیشتر آشناست که چطوری افراد سرشناسی مثل رئیس جمهوری پیشین آمریکا رو وارد دادگاه بکنه. به نظر میاد که تشریفات نسبتا مرتب‌تر هست از جورجیا از فلوریدا. برگردیم به پرونده آقای ترامپ. همین نکته که اشاره کردید 2.5 سال خود یکی از وکلای آقای ترامپ که امروز هم همراه او هست به CNN میگفتش که این چطور هستش که دولت آمریکا 3 سال فرصت داشته برای پرونده‌ای که اسنادش کم و بیش بالاخره عیان هست کار بکنه و حالا که 1 سال مونده به انتخابات بعدی ما رو در موقعیتی قرار بده که در چند هفته مجبور باشیم جواب بدیم. ببینید چرخه قضایی در امریکا و چرخه عدالت بسیار کند میچرخه. برای اینی که تا مدارک جمع آوری بشه، تا شواهد به دست بیاد و تا شهود رو بتونن برن باهاشون صحبت بکنن، متوجه بشن که واقعیت از دیدگاه شخصی چه هست و چه تفاوتی داره، زمان میبره. همون گونه که میبینیم یک فرد در امریکا میتونه برای 30 سال در زندان باشه تا پروندهش به همه مراحل قضایی و قانونیش رو طی بکنه. پس این رو ما نمیتونیم زیاد بیایم باهاش جدل بکنیم، اما این شبهه رو ایجاد میکنه که بله این یک مسئله سیاسی است و چون آقای ترامپ توانمندی این رو داره که با افراد بسیار زیادی 72 میلیون فقط به ایشون رأی دادن، با اونها در ارتباط باشه، همین این میتونه این شک رو در جامعه امریکا برافروخته بکنه و خب مردم هم میتونن اون رو باور داشته باشن. یک اصطلاحی در انگلیسی آمریکایی هست، انگلیسی‌های دیگه هم هست که میگن چیزی به اسم روابط عمومی. آقای به نظر میاد که داره همینطور استفاده میکنه. 100% از این موضوع بسیار استفاده میکنه آقای ترامپ. چرا؟ چون حداقل هیچ کار دیگری نکنه در انتخابات مقدماتی و در انتخابات نهایی امریکا بسیار به کمک ایشون میاد. ممنونم از شما. شاهین سمیعی، کارشناس امنیت ملی، اینجا روبروی دادگاه فدرال واشنگتن دی سی، جایی که لحظات پیش دونالد ترامپ رئیس جمهوری پیشین آمریکا وارد این دادگاه شد تا برای اتهامات 4 فقره اتهامی که علیه او دادستان‌ها مطرح کردن تفهیم اتهام بشه. بیننده پوشش ویژه ما هستید از جلسه دادگاه فدرال دونالد ترامپ اینجا در پایتخت ایالات متحده آمریکا. در تئوری اگر ترامپ در برابر تمامی اتهامات محکوم بشه سالها زندانی میشه، اما مجازات‌های فدرال در آمریکا معمولاً حداکثری اعمال نمیشن. همینطور اتهامات اخیر و حتی محکوم شدنش مانعی در پیکار انتخاباتی او هم ایجاد نمی‌کنه. بسیار دونالد ترامپ هر بار که اخبار مربوط به پرونده‌های قضایی آقای ترامپ مطرح میشه، محبوبیت او هم بیشتر میشه. خبر خوب اینه که احتمالاً امروز ترامپ 5 پله‌ای دیگه در نظرسنجی‌ها بالاتر میره. دسانتیس هم احتمالاً 2-3 امتیاز از دست میده. چون معمولاً هر بار ترامپ احضار میشه این اتفاق میفته. پس امروز برای ما یه روز خوب دیگه است. چون دموکرات‌ها فکر میکنن واقعاً چیزی به دست آوردن، در حالی که نمیدونن این قضیه فقط به ضررشون تموم میشه. همین الان خبر رسید که جک اسمیت از وزارت دادگستری آمریکا هم که مسئول اصلی این پرونده است وارد دادگاه شد. بیژن کیان، قائم مقام تیم رهبری اطلاعات و امنیت آمریکا در دولت انتقالی آقای ترامپ از اورنج کانتی در کالیفرنیا. باز آقای کیان ممنونم که دعوت ما رو قبول کردید. میدونیم که آقای ترامپ و طرفدارانش میگن این یک پیگیری قضایی کاملا سیاسی است. چقدر با برآورد اونها موافقید؟ آقای کیان نمیدونم صدای من رو شنیدید یا نه. پرسیدم ازتون چقدر فکر میکنید همونطور که آقای ترامپ و طرفدارانش میگن این یک پرونده کاملا سیاسی؟
خب به نظر میاد که ارتباطمون با اورنج کانتی آقای کیان دچار اشکال است. اگر بتونیم در ادامه برنامه حتما سراغ اون میریم. همونطور که بهتون گفتم هم دونالد ترامپ رئیس جمهوری سابق ایالات متحده آمریکا و هم تیم دادستانی لحظات پیش وارد دادگاه پشت سر ما شدن، برخلاف فلوریدا که آقای ترامپ از میان طرفداران و رسانه‌ها عبور کرد. اینجا از گاراژ زیر ساختمان دادگاه فدرال وارد ساختمان شد و وضعیت شاید نسبتاً بهتری داشت برای ورود. پوشش اخبار جلسه دادگاه فدرال آقای ترامپ در واشنگتن دی سی رو دنبال می‌کنید از ایران اینترنشنال برنامه 24 جایی که در شماری از مخالفانش هم تجمع کردن. قضیه خیلی بزرگه، باور کن. واقعا بزرگه، چون که درباره رئیس جمهور پیشین آمریکاست که چپ و راست میگه اینو نابود میکنم اونو نابود میکنم. آخه بی خیال آقا، حرفاشو تو نوار ضبط کردن، این دفعه دیگه نمیتونه منکر بشه. آرش غفوری تحلیلگر سیاسی هم اینجا به ما پیوسته. خب آقای ترامپ وارد دادگاه شد. این یکم با دادگاه فلوریدا فرق میکنه. از نظر حوزه قضایی شاید خیلی به نفع آقای ترامپ نیست، برخلاف فلوریدا. اینطور نیست، هم قاضیه که آقای اوباما انتخاب کرده، هم احتمالاً هیئت منصفه‌ای که احتمال اینکه گرایش به لیبرال ها داشته باشه بیشتره. و یکی از معروف‌ترین حوزه‌های دیستریکت‌های قضایی تو آمریکا هم هست که می‌دونید پرونده واترگیت اینجا بوده، ایران کنترا اینجا بوده، یه پرونده مهم پنتاگون اینجا داشته. دادگاه مهمیه. و همین قاضی هم گفتی، قاضی البته خب ایشون تجربه‌ای که داره تجربه کمی نیست. تجربه دفاع از متهمان هم داره خیلی از موارد. ولی مسئله اینه که ایشون فردی بوده که خانم چاتگان فردی بوده که در وقتی آقای ترامپ کمیته قضایی کنگره آمریکا می‌خواست آقای ترامپ رو برای دومین بار استیضاح کنه بعد از ماجرای 6 ژانویه، درخواست کرده بود این اطلاعات کاخ سفید مثل تلفن، مثل کسایی که اومدن تو اون روز در کاخ سفید صحبت کردن با آقای ترامپ منتشر نشه. ایشون کسی بود که جلوی این رو گرفت و گفت که اتفاقا باید منتشر بشه و به خود مجلس نمایندگان آمریکا این رو ارائه داد. یه جمله خیلی معروفی اونجا میگه که پرزیدنت رئیس جمهور پادشاه نیست و آقای ترامپ هم اتفاقا شاکی هم آقای ترامپ نیست یا رئیس جمهور نیست. به هر حال هر دو مورد به نفع آقای ترامپ حداقل میتونیم بگیم نیست. برخلاف پرونده فلوریدا، اما این یکم پرونده شاید از بعضی منظرها پیچیده‌تر باشه. یک، همونطور که از وکلای آقای ترامپ در این 48 ساعت گذشته شنیدیم، بسیار روی بحث آزادی بیان و متمم اول دارن تمرکز میکنن و دو، اینکه این حرفا رو آقای ترامپ در زمانی زده که همچنان در کرسی ریاست جمهوری آمریکا نشسته بود. مسئله اینه که آقای اسپید میخواد اثبات بکنه حداقل که آقای ترامپ میدونسته که داره دروغ میگه و با علم به این که نتیجه انتخابات رو باخته. این خیلی کار سخته تو دادگاه. خیلی کار سختیه، اما شواهدی داره که میخواد ارائه بده. چون دروغ گفتن که اشکال نداره. دروغ گفتن البته اشکال داره، ولی تو این مورد اینجوری اشکال نداره. اما حرفی که هست چیه؟ اینه که مثلا دادستانی آمریکا، از قول دادستانی آمریکا، آقای ترامپ به آقای مایک پنس که معاون رئیس جمهوری میگه که ما اطلاعاتی داریم که در انتخابات تخلف شده و شما بر اساس این تخلف انتخابات نه یا نتیجه انتخابات تایید کنید. این دروغ بوده. این همچین اتفاقی بوده. و حدود 21 مورد دروغ رو که آقای اسمیت توی این پرونده اومده ذکر کرده، همه اینها میخواد اثبات بکنه که آقای ترامپ میدونسته در انتخابات تقلب نشده. افراد بهش گفتن، کسایی که باش کار میکردن با علم به این موضوع اومده جلوی روند قضایی این که یک اتفاق بشه گرفته. یعنی برای این مبنا 3 تا توطئه براش در نظر گرفتن و یک کارشکنی در فرآیند رسمی. حالا یه مورد مثلا توطئه بر علیه حقوق هست که میگه که رئیس جمهور فرد قانونی که رئیس جمهور، حالا تو این مورد آقای ترامپ نمیتونه حقوق قانونی حقی تضمین بکنه. مورد 4م اتهامش همین. بله، 4 مورد اتهامش هست. و حالا موارد دیگه توطئه برای اینکه روند رسمی اتفاق نیفته، کارشکنیایی که کرده و چیزایی که مطرح شده. کل داستان اینه که بگن آقای ترامپ میدونسته تقلب نشده، با علم بدونستن تقلب نشدن در انتخابات اومده جلوی روند فرآیند قانونی یک اتفاق رسمی رو که ریاست جمهوری، یعنی انتقال ریاست جمهوری باشه تا آمریکا گرفت. همه الان خبر اومد که آقای ترامپ قانون از مارشال واشنگتن دی سی، درسته که با هواپیمای خصوصیش میاد به قلمروهای قضایی مختلف و درسته که با کاروانی از خودروهای ضد گلوله به دادگاه ها میاد، ولی بالاخره تصویر خیلی جالبی نیست که رئیس جمهوری آمریکا در بازداشته، نه؟
حتی برای مدت کوتاه. ببین در بازداشت بودن می‌دونیم که حالا روند قضایی برای افراد معمولی مثل من و شما در این موارد اینجوری طی میشه، واسه آقای ترامپ طی نمیشه دیگه. یه دلیلش اینه که آقای ترامپ مشهوره. یعنی مثلا در مورد انگشت نگاری، عکس گرفتن، با این چیز انداختن روی گردن، برای اینه که خب اون داستان اینه که شما وقتی که فردی هستین که احتمال اینکه در برین، احتمال اینکه بخوان به قول من شما رو شناسایی بکنن وجود داره. برای آقای ترامپ همچین موردی نیست، چون جاش معلومه، میدونن کجاست، کجا میاد، سیکرت سرویس یعنی پلیس مخفی آمریکا همش باشه. یه مورد دوم اینه که اصلا کلا وکلای آقای ترامپ هم در دادگاه اول توافق کردن با دادستانی آمریکا که آقای ترامپ اصلا موارد زندانی شدن اینها در مورد ایشون اعمال نشه. در موقع هم اعمال نمیشه به عنوان زندانی که حالا میگم بین من و شما بودیم داستانمون فرق کردن. میدونم که کیفیت تصویر ما به خاطر شلوغی تعداد رسانه‌ای که اینجا هستن یکم ضعیف کنم از بیننده‌ای که دارن ما رو دنبال میکنن. آقای بایدن امروز صبح گفتش که اصلا دنبال نمیکنه جلسه دادگاه امروز. راست و دروغش دیگه با خودش، البته در دلور از در واشنگتن دی سی نیست خودش، ولی فارغ از اینکه چه بگه خیلی ها انگشت اتهام رو متوجه او و دادگستری او میکنن و میگن که این پرونده سیاسیه. به هر حال در حرف میتونه باشه دیگه، در تئوری اینکه شما رئیس جمهور هستین و رقیبتون کسی که احتمال داره چند ماه دیگه با شما در انتخابات ریاست جمهوری رقیب اصلیتون باشه، شما اونو میبرین دادگاه، دادستانی شما اونو میبره دادگاه، میتونه در ظاهر و در تئوری این شایبه ایجاد بکنه. هر ما میدونیم دادستانی یعنی سیستم قضایی در آمریکا کلا مستقل، حتی با اینکه قاضی رئیس دادگستری انتخاب میکنه و حتی قضات رو هم انتخاب میکنه، اما هیچ اعمال نفوذی براشون نمیتونه بکنه. اعمال نفوذ کردن اصلا کلا داستانش رو خطرناکتر میکنه حتی برای در حال در ظاهر در تئوری شما میتونید همچین حرفی بزنید. ممنونم از شما. رشید غفوری، تحلیلگر سیاسی اینجا روبروی دادگاه فدرال ترامپ در پایتخت ایالات متحده آمریکا واشنگتن دی سی. همچنان بیننده پوشش ویژه ما هستید از جلسه اول دادگاه آقای ترامپ در پایتخت آمریکا. ارتباطمون به نظر میاد که با بیژن کیان در اورنج کانتی کالیفرنیا برقرار شده. آقای کیان عذرخواهی میکنم به خاطر اشکال فنی که در مسابقه قبلی داشتیم. اینو داشتم ازتون میپرسیدم که آقای ترامپ، وکلاش و بسیاری از طرفدارانش معتقد هستن که این یک پرونده سیاسیه. موافقید با ارزیابی اونها؟ خب ببینید، من با چیزی میتونم موافق باشم که میبینم و اون چیزی که میبینم اینه که صرف نظر که حقیقت چه هست، که البته همونطور که خود دادستان ویژه اعلام کردن، تا وقتی که اتهامی که متوجه شخص هست ثابت نشده در دادگاه، متهم فقط متهمه و مجرم نیست. اینه که بایستی ببینیم که مردم آمریکا چه فکر میکنن و چرا. بله، امروز تصوری که بین حامیان آقای ترامپ هست این هستش که این قضیه سیاسی است و ریشه های اون رو میتونیم برگردیم. آقای فرزاد، من و شما با هم بودیم در انتخابات گذشته در سال 2020 با هم بودیم و خب با اطمینان بسیاری فکر میکردن که آقای ترامپ برنده خواهد شد و من هم یکی از اونها بودم. ولی دلیل ما چه بود؟ دلیل ما این بود که مردم آمریکا بعید میدانستند که رقیبی که از زیرزمین منزلش فعالیت میکرد بعضی وقتا متوجه نبود که در کجا هست و به نظر میرسید که حواسش کاملا جمع نیست، در مقابل یک شخص بسیار محبوب قرار گرفته بود. سیاست هایی که رقیب آقای ترامپ روی میز میگذاشت برخلاف منافع ملتی مثل مردمی مثل رای دهندگان پنسیلوانیایی بود. در ارتباط با معدنچی‌ها صحبت میکنم. بنابراین همه اینا بود، ولی مردم آمریکا امروز نگاه میکنن، مقایسه میکنن. چرا فکر میکنن سیاسیه؟ من فکر میکنم این یک مسئله بسیار مهمی است که امروز فقط آقای ترامپ نیست که در دادگاه متهم هست. من فکر میکنم به صورتی شاید خاموش، نامحسوس، این وزارت دادگستری آمریکا و پلیس فدرال آمریکا هم هست که زیر ذره‌بین کارش و کار بسیار مشکلی دارن، چون بایستی ثابت بکنن که جرمی واقع شده. و اذهان عمومی نگاه میکنه، میگه وقتی خانم کلینتون که یک رقیب سیاسی بود به اتهامی متوجه شده بود، مامورین فدرال ساعت 3 صبح شبیخون نزدن به محل اقامت او، کامپیوتراش رو ضبط نکردن و حتی رئیس پلیس فدرال آمریکا در اون زمان آمدند و گفتن نه حالا یه اشتباهی بوده و به هر حال از روش گذشتند و قضیه رو طوری جلوه دادن که نه اتفاقی نیفتاده. ولی در مورد آقای ترامپ اینطور نبوده. اینطور که به نظر میرسه از دید حامیان آقای ترامپ یک غرض و مرضی در اینجا هست. حالا
ما نمیدونیم. بنابراین وقتی مسیر حقوقی داره پیش میره بایستی به دقت نگاه بکنیم و ببینیم که وزارت دادگستری در اینجا چه مدارکی رو ارائه میده. باید ثابت بکنه، وزارت دادگستری بایستی ثابت کنه که ایشان این نبوده که مکنونات قلبی خودش رو فقط بیاد و شایعه پراکندی بکنه. این بوده که واقعا باور داشته که در اینجا یک اشتباهات بزرگی ایجاد شده. در ضمن من تخصص حقوقی ندارم ولی براتون اینو بگم، شاید برای بینندگان بسیار محترم جالب باشه بدونن، اگر شما یک فرآیندی رو تحقیق بکنید و مواردی رو، همه اون کار رو که نمیتونید همه آرا رو دونه دونه بیاین بازرسی کنید، چند مورد پیدا بکنید که این موارد در شما این شک رو ایجاد بکنه که کسانی که حق رأی دادن نداشتن رأی دادن، خب این طبیعیه که از خودتون بپرسید خب اینا نگاه کردن، اینا رو پیدا کردن. اگر در جای دیگه هم نگاه کرده بودن شاید بیشتر پیدا می‌کردن. اینا دلایل اینه، نه اینکه من چه فکر می‌کنم یا اینکه باور من چیست. من باورم رو متوقف کردم در اینجا چون یک مسیر حقوقی داره اتفاق میفته و هر نوع صحبتی خود ما میتونیم به این شایعه پراکنی دامن بزنیم و متهمی رو که هنوز اتهامش ثابت نشده، جرمش ثابت نشده، در اذهان عمومی به عنوان یک مجرم جلوه بدیم. آقای ترامپ نیمی از رای دهندگان آمریکا طرفدار ایشان هستند و نیم دیگری به خون ایشان تشنه هستند و اینها به خاطر سیاست‌های متفاوتی است. من فکر می‌کنم یک شخصیتی آقای ترامپ داره، یک شخصه که این شخص رو بایستی ارزیابی کرد از دید مردم. من فکر می‌کنم خیلی‌ها که شخصیت ایشون رو حتی دوست ندارن در بین حامیانشون از سیاست‌های ایشان، از تفکر سیاسی ایشان پیروی می‌کنن و بدونید خبر خوب شاید برای دموکرات‌ها باشه که بله بیایید و به قول اون شعر فارسی قدیمی که فکر میکنم طاهره قرةالعین گفته بود که آنکه دائم هوس سوختن ما را داشت می آمد و از دور تماشا میکرد. اینی که امروز میبینیم که دموکرات‌ها شاد هستن و جشن میگیرن آقای ترامپ به دادگاه رفته، ولی من فکر میکنم خبر بد برای دموکرات‌ها شاید این باشه که اون تفکر آقای ترامپ در ذهن رای دهنده آمریکایی جا افتاده، درست یا غلط. اینا اون سیاست‌ها رو میپسندن. در ضمن من فکر میکنم که آقای بایدن هم شانس زیادی نیاورده در این چند سال، نشان داده که توانایی اداره مملکت رو اونطوری که ازش انتظار میره نداره. من فکر میکنم درجه تاییدش از طرف رای دهندگان شاهد این ادعا باشه و البته باید بگیم که من به عنوان یک عضو حزب جمهوری‌خواه و کسی که در کابینه موقت در دولت موقت آقای ترامپ مسئولیتی داشتم، به هر حال بسیار واضحه که موضع فکری من از کجا ممکنه که سرچشمه بگیره یا اینکه بینندگان محترم من رو به عنوان یک حامی ترامپ. ولی امروز من با شما حاضر میشم در اینجا با این فکر که به عنوان یک رای دهنده آمریکایی و به عنوان یک ایرانی آمریکایی واقعا اعتقاد دارم به سیستم قضایی آمریکا. معتقد هستم که این سیستم قضایی ممکنه که افتان و خیزان پیش بره ولی در نهایت عدالت اجرا خواهد شد و من اطمینان کامل دارم به اجرای عدالت در آمریکا. و باز هم میگم شاید رفتار پسندیده‌ای باشد که ما متهم رو مجرم نشناسیم و هر دو طرف رو راجع بهش صحبت بکنیم. اشاره کردید به صحبت‌های آقای پنس و می‌کنم ایشان خودشان در یک بازی سیاسی هستند، بنابراین بایستی کمی صحبت‌های ایشان رو هم تعدیل کرد، با اون دید بهش نگاه کرد. به هر حال خوشحالم که با شما و بینندگان بسیار محترم شما هستم. ممنونم از شما که دعوت ما رو پذیرفتید. بیژن کیان جزء تیم دولت انتقالی آقای ترامپ از اورنج کانتی کالیفرنیا با ما. ساعت 4:08 است به وقت محلی اینجا در واشنگتن دی سی. از ساعت 4 جلسه تفهیم اتهام آقای ترامپ شروع شده. لحظاتی پیش خبرنگارانی که در داخل دادگاه هستن خبر دادن که آقای ترامپ در میان دو وکیلش نشسته و در جلسه تفهیم اتهام شرکت کرده. حتما در جریان هستید. دوربین‌های رسانه‌ها اجازه حضور در این جلسه رو ندارن. پیشتر امریکا اسمیت پاسپورت ویژه رو گزینه مناسب برای به سرانجام رسوندن این پرونده با پشتکاری بی‌طرفانه معرفی کرده بود. گفته اسمیت و تیمش حقایق رو به شکلی حرفه‌ای دنبال می‌کنن. Immediately after the January 6th attack on our democracy, the
بلافاصله بعد از حمله 6 ژانویه به دموکراسی ما، مردان و زنان حرفه‌ای وزارت دادگستری درگیر پرونده‌ای شدند که به بزرگترین تحقیقات در تاریخ ما تبدیل شد. در نوامبر سال گذشته من جک اسمیت رو به عنوان بازپرس ویژه منصوب کردم تا برای انجام تحقیقاتی با هدف تاکید بر تعهد وزارت دادگستری بر 2 اصل پاسخگویی و استقلال کار رو پیش ببره. آقای اسمیت و تیم حرفه‌ای و با تجربه او و دادستانها حقایق و قانون رو در هر جایی که هست دنبال خواهند کرد. ده بزرگی روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی اینجا با ماست. آقای ترامپ و وکلاش داخل دادگاه هستن، هرچند گفته میشه که هنوز قاضی نیامده، حدس میزنم چند دقیقه دیگه بیاد. فارغ از خود جلسه دادگاه الان تا چشم کار میکنه رسانه‌های مختلف اینجا هستن، در فلوریدا هم همینطور بود و نظرسنجی هم نشون میده که این جلسات دادگاه‌های اتهامات این چنینی کم و بیش به نفع آقای ترامپ بوده تا اینجا. چقدر فکر میکنید که میتونه آقای ترامپ از این فشار قضایی به نفع خودش استفاده بکنه در انتخابات بعدی؟ الان همه روزنامه نگارانی که اینجا هستن دارن در اصل برای آقای ترامپ تبلیغ میکنن مجانی. خود آقای ترامپ یک سخن خیلی معروفی داره که میگه چیزی به اسم بد پرس وجود نداره. همه چیز، هر نکته منفی که تو مدیا در موردشون مطرح میشه یک جورایی برای خودشون تبلیغ میشه. البته کمپین آقای ترامپ یک تاکتیک داره و اون تاکتیک اینه که هر وقت یک اتفاق منفی برایشون میفته اونو به صورت یک فرصت برای قربانی نشون دادن آقای ترامپ توسط سیستم قضایی یا سیستم سیاسی آمریکا نشونه و این بسیار در مورد طرفداران آقای ترامپ کار کرد. ما در نظرسنجی‌های اخیر دیدیم که ایشون همچنان داره پیشتاز حزب جمهوری خواه حرکت می‌کنه. 2% 3% 5% نه، با فاصله خیلی زیاد، با فاصله بسیار زیاد. یعنی اکثر جمهوری خواهان هنوز طرفدار ایشون هستن و اینکه حتی بسیاری از کسانی که در سیستم آکادمیک یا بسیاری از اساتید حقوق هم معتقدن که خیلی از این اتهامنامه‌ها و کیفرخواهی ممکنه واقعا استخوان حقوقی نداشته باشه و اگر این پرونده ها به نتیجه نرسه واقعا آقای ترامپ خیلی مثبت جلو خواهد آمد و ممکنه که واقعا برنده انتخابات سال 2024 بشه. به نظر میاد دموکرات‌ها هم میدونن، چون دست کم در خصوصی در ملاقات‌های خصوصی گفته میشه که رئیس جمهور اوباما، رئیس جمهور قبلی آمریکا، با آقای بایدن گفته که دست کم نگیر ترامپو، یعنی یک رقیب بسیار جدی هست. خود آقای بایدن هم خب موقعیت خیلی جالبی نداره، وضع اقتصادی جالب نیست، سن و سالش بسیار بالاست، هر اتفاقی ممکنه تا سال آینده بیفته و هیچ بعید نیستش که آقای ترامپ دوباره در خیابان پنسیلوانیا وارد کاخ سفید بشه. و حتی رقبای دیگر آقای ترامپ مثل آقای دسنتیس که به نظر میاد سرسخت‌ترین رقیب ایشون باشه خیلی ضعیف عمل کرده و اونطوری که طرفداران سابق آقای ترامپ که ناامید شده بودن ایشون در انتخابات امسال و سال آینده، اونها هم معتقد بودن که آقای دسنتیس هم نتونسته نظر اونها رو جلب کنه و این هم یک نکته دیگه که خیلی داره به این قضیه دامن میزنه که نه تنها خود آقای بایدن رقیب سرسختی در آقای ترامپ نیست به خاطر مسائل سنش یا مسائل سلامتیش و حتی ضعیف عمل کردن در قضیه اقتصادی و مملکتداری، بلکه رقبای جمهوری خواه آقای ترامپ هم نتونستن بیان از این بدنه طرفداران آقای ترامپ بتونن برای خودشون طرفدار جلب کنن. خیلی از کسانی مثل خود آقای دسنتیس، خانم نیکی هیلی هم از آقای ترامپ دفاع کردن در این جریانات حقوقی که پیش اومده برایشون. کسی که خیلی بر علیهشون صحبت کرد آقای مایک پنس بوده، چون که خودشون به هر حال خب معاون آقای ترامپ بوده و خیلی دلخور بوده از این قضیه و اسمش بارها در اتهامنامه شده، در حال پایشون وسطه و آقای مایک پنس در مصاحبه اخیرش با فاکس نیوز هم گفتش که من خوشحالم از اینکه رأی مردم رو باطل نکردم و من پای انتخابم وای میستم و معتقده که به هر حال این قضیه باعث میشه که یه جورای آقای ترامپ رسوا بشه. حتی اگه به نتیجه نرسه این رسوایی برای آقای پنس یک قضیه مهم بوده. میدیدم قبل از اینکه برنامه شروع بشه اتفاقا اتهامنامه رو داشتید مرور میکردید، در مقایسه با اتهامنامه فلوریدا چه نکات جالبی به نظرتون آمد و چقدر به نظرتون دندان داره به قول آمریکایی‌ها این اتهامنامه؟ این اتهامنامه خیلی تمرکزش بر دانش آقای ترامپ و هوش و حواسش نسبت به اینکه چه اتفاقی در انتخابات 2020 افتاده هست. نیت و دانایی که ایشون باخته خیلی مهمه که
در این اتهامنامه، به خاطر اینکه این باعث میشه که نشون بده که آقای ترامپ آگاهی داشته که انتخابات رو باخته، ولی در این حال تلاش کرده، کارشکنی کرده، توطئه کرده که بخواد نتیجه انتخابات رو برگردونه. کار سختی داره دادستان برای متقاعد کردن هیئت منصفه این نیست؟ بله، چون که چه مدرکی میخوان ارائه بدن؟ هم اون مدارکی که فعلا در این اتهامنامه وجود داره نقل قول از افراد هست و طبق قوانین مدرک ارائه دادن در دادگاه‌های آمریکا نقل قول معمولاً نمیتونه به عنوان یک مدرک وارد دادگاه بشه. میتونن ذکرش کنن ولی دادگاه از نقل قول نمیتونه استفاده کنه تا آگاهی آقای ترامپ رو اثبات کنه. و مورد دوم اینه که کسان دیگری که ذکر شده بودن به عنوان همدستان آقای ترامپ وکلای آقای ترامپ بودن، کسانی بودن که باشون کار میکردن و اینکه بخوایم یک وکیل رو متهم کنیم که داشته کارش رو انجام ده یا سعی داشته که به هر حال برای حق آقای ترامپ بجنگه، حالا درسته که باخت خوش انجام ده و این هم یک مشکل دیگه هست که آیا شما میتونید بیان از وکیل انتقاد کنیم برای انجام دادن کارش؟ اگر یادتون باشه در سال 2000 ما یک پرونده بسیار مشابه داشتیم، بوش در برابر گور، و یه اتفاق خیلی مشابه افتاد. رأی‌ها در ایالت فلوریدا درست شمرده نشده بودن و آقای گور مدت‌ها جنگید، حتی پروندهشون تا دادگاه عالی هم رفت. ولی آیا آقای بوش آقای گور رو بعد از اینکه انتخابات رو برنده شد به دادگاه کشون تا بخواد از ایشون انتقاد کنه چرا برای این برنده شدن خود جنگیدی؟ در نتیجه این قضیه هم وجود داره که آقای ترامپ داشته برای حق خودش می‌جنگیده و چون که حالا بازنده این قضیه بوده دلیل نمیشه که بخوایم متهم کنیم که ایشون داشته توطئه می‌کرده. اتفاقا به نظر میاد یکی از خطوطی است که وکلای آقای ترامپ هم استفاده خواهند کرد، چون در مصاحبه‌ای که 2-3 روز گذشته با رسانه‌های آمریکایی داشتن به این نکته اشاره کردن که آقای ترامپ در جریان دریافت توصیه‌های حقوقی از وکلاش بوده. ممنونم از شما تامینه دهبزرگی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی روبروی دادگاه فدرال دونالد ترامپ اینجا در پایتخت آمریکا واشنگتن دی سی. ممنونم از شما که بیننده ویژه برنامه ما هستید برای پوشش اخبار مربوط به این دادگاه. به شمار جمعیت اینجا جلوی دادگاه هر لحظه داره اضافه میشه. تا لحظات دیگه به دیترویت خواهیم رفت. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل سیاسی هم به ما خواهد پیوست که میدونم تحولات مربوط به دادگاه‌های آقای ترامپ را از نزدیک دنبال کرده. آقای معماریان، از بیرون وقتی دنیا داره به این داستان نگاه میکنه، چون به نظرم دو تا تصویر شاید متفاوت باشه برای آمریکایی‌ها، برای کسانی که اینجا زندگی میکنن و روزانه با جزئیات دارن دنبال میکنن، و برای دنیای بیرون از آمریکا که دارن میبینن که یک رئیس جمهوری سابق آمریکا درگیر یک پرونده قضایی است. فکر میکنید جهان چطور داره این رو دنبال میکنه؟ به نظرم این سوال خیلی مهمی هست، از این جهت که به هر حال یک قسمت عمده‌ای از مخاطبان شما در ایران هستند و به هر حال نگاهشون به آمریکا از طریق همین برنامه ممکن شکل بگیره. به نظر من مهمترین چیزی که وجود داره، چون ما که اینجا نشستیم مالیات میدیم، رأی میدیم، مسائلی که داخل کشور هست در یک کانتکست دیگه اتفاق میفته، در یک زمینه دیگه اتفاق میفته، ولی مسئله این هستش که توجه داشته باشیم که در یک کشوری وزارت دادگستری یک کیس رو، یک پرونده‌ای رو علیه رئیس جمهور سابق به خاطر حمله به کنگره که همه در جریانش هستن و تصاویرش دیدن در واقع میبره دادگاه و در همون کیفرخواست گفته میشه که ایشون متهم هست و تا زمانی که ثابت نشه به هر حال مجرم نیستش، گناهکار نیستش. و تمام این پروسه قانونی رو ما در تلویزیون میبینیم. وکلای آقای ترامپ میرن دفاع میکنن در رسانه ها، خود آقای ترامپ صحبت میکنه و این یه شفافیتی در خود پروسه کاری وجود داره. رئیس جمهور آمریکا که وزارت دادگستری به هر حال دادستان انتخاب میکنه گفته اصلا من نگاهم نمیکنم و اساسا رئیس جمهور آمریکا نمیتونه که به قوه وزارت دادگستری در خصوص اینکه چه پرونده‌ای رو بگیرن چه پرونده‌ای رو نگیرن یا کنار بذارن اصلا توصیه بکنه، از این جهت مستقل هستش. بنابراین این چیزایی هستش که به نظر من مهم هست که افراد ببینن که یک دموکراسی چجوری کار میکنه. علیرغم همه مشکلاتی که داخل اون دموکراسی وجود داره، ولی این چیزایی هستش که هیچ کدوم از اینها در داخل کشور مثلا ایران، کشور منطقه ما اصلا نداریم، اصلا نزدیکش هم نمیتونیم بشیم. که شما هم الان که اونجا هستین نه تظاهراتی هست، نه تجمعی هست، نه خشونتی هست و کار داره به صورت قانونی انجام میشه. وکلای آقای ترامپ هم گفتن که مثلا وقت بیشتری میخوان و به هر حال هر طرف سعی میکنه که به هر حال کار خودش انجام بده. آقای ترامپ هم قطعا متوجه به وضعیتی داره تلاش میکنه که به هر حال هر جوری که هست
به هر حال از نظر تبلیغاتی هست یا از نظر فشار رو افکار عمومی هست بتونه که وزن خودش رو بیشتر بکنه. این چیزی هست از خارج می‌بینم. ولی خب به هر حال ببینید قطعاً باعث افتخار نیست. شما همش اشاره کردین کسی که مثلا به هر حال آقای ترامپ در دادگاهی شرکت میکنه که جلوی کنگره است. شما الان فکر می‌کنم از اونجایی که الان هستین کنگره آمریکا رو می‌بینید. در دادگاهی هستش که ده‌ها نفر کسانی که حمله کردن به صورت خشن و خشونتبار به کنگره آمریکا، دفاتر رو به هم زدن، خرابکاری کردن، تهدید شدن نمایندگان کنگره آمریکا، هم مجلس نمایندگان هم سناتورها، جونشون در خطر بود. من امروز دوباره عکس‌ها رو می‌دیدم که افراد زیر صندلی‌هاشون می‌رفتن، فرار می‌کردن به پناهگاه و اساساً اگر که اتفاقات به یک سمت دیگه می‌رفت و اون افراد عصبانی به این افراد به نمایندگان کنگره دسترسی پیدا می‌کردن، ممکن بود که اصلا ما شاهد ماجرای دیگه باشیم. 5 نفر کشته شدن. بنابراین در دادگاهی داریم میره که این اتفاقات افتاده و ده‌ها نفر در همون دادگاه احکام طویل المدت گرفتن به خاطر نقششون در حملات مرتبط با 6 ژانویه و قرار هست توسط دادگاه قاضی به هر حال تحت پروندهش بررسی بشه که به هر حال 10 ساله که با این پرونده‌های این چنینی کیفری آشنا هستش و با خود پرونده آشنا هست و سال گذشته هم همین خانم در واقع در خصوص اینکه آقای ترامپ آیا باید اسناد مرتبط با پرونده اسناد محرمانه رو ببره مثلا به میتونه که به کنگره بده یا نه، ایشون رأی داد که بعد آقای ترامپ این اسناد رو بده، نمیتونه نده. بنابراین برای هیچ کسی از جمله رئیس جمهور سابق آمریکا این شرایط خوشایندی نیست و قطعا خب برای آمریکا چه دموکرات شما باشین چه جمهوری خواه باشین چه مستقل باشین، برای آمریکا لحظه خوبی نیست که رئیس جمهور سابقش بخواد که با این مسئله مواجه بشه و لحظه بدی هست. کسی فکر نمی‌کنم کسی خوشحال باشه از اینکه این اتفاقات داره میفته. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت، به موقع معماریان به قاضی اشاره کرد. همین لحظات پیش قاضی بالاخره بعد از حدوداً 20 دقیقه از شروع جلسه وارد دادگاه شد. هر لحظه به جمعیت اینجا هم داره اضافه میشه و به همین دلیل هم احتمالاً متوجه شدید کیفیت تصویر و صدای ما تحت تاثیر قرار گرفته. عذرخواهی می‌کنم از این بابت. پیشتر گفتگویی داشتم با تام لوبیانکو خبرنگار و از او درباره استفاده از متمم اول توسط وکیل ترامپ و همینطور ماهیت پیگرد قانونی یک رئیس جمهوری برحال پرسیدم. بدیهیه که بحث آزادی بیان چیزیه که اونا مدتیه دارن ازش استفاده میکنن که به طور بالقوه میتونه جواب بده، ولی تا حالا مشابه اتهامات این کیفرخواست ساختگی رو ندیده بودم. توطئه علیه ایالات متحده، فریب دادن رای دهندگان، خب همه چیز بدیهیه. رئیس جمهور سابق و نامزد فعلی حزب جمهوری خواه تلاش میکنه دفتر کارش رو بعد از باختن در انتخابات 2020 ترک نکنه. خیلی از این اتهامات تا حالا سابقه نداشتن. این اولین باره که ما با این موضوع برخورد میکنیم و امیدوارم آخرین بار باشه. پیگرد قانونی یه رئیس جمهور مرتبط با سنگ بنای دموکراسی آمریکاییه که اصل حاکمیت قانون یکی از اوناست. اینکه هیچ مرد یا زنی بالاتر از قانون نیست. چه رئیس جمهور نشسته در کاخ سفید، چه رئیس جمهور بعد از پایان دوره کاریش. این اتهامات سابقه نداشتن و همه چیز به سرعت اتفاق میفته. اولین کیفرخواست علیه رئیس جمهور سابق ایالات متحده فقط 4 ماه پیش در مورد پرداخت حق و سکوت به یک بازیگر فیلم‌های پورن اتفاق افتاد. چند ماه بعد اتهامات جدیدی علیه اون درباره پنهان کردن اسناد طبقه بندی شده حساس در مورد اسرار نظامی دیدیم. اما درباره این یکی سخته که بگیم چه اتفاقی میفته. این پرونده کاملا متفاوت از بقیه پرونده هاست. بسیاری از شواهدی که در کیفرخواست ذکر شده در دسترس عمومه و ما این رو از کمیته تحقیق مجلس نمایندگان درباره 6 ژانویه هم شنیدیم. بنابراین ما بسیاری از این شواهد رو قبلا دیدیم. شهادت مشاوران خودش، کارکنان تیم انتخابیش در سال 2020 که بعضیاشون هنوز هم تو تیمش هستن. اونا میدونستن که انتخابات رو باختن. نشانه هایی وجود داره که ترامپ میدونست که باخته و حالا تلاش میشه مشخص بشه ترامپ اون موقع این مسئله رو میدونسته. خیلی از مسائل درباره پرونده رئیس جمهور سابق برای ما جدیده که خیره کننده، قابل توجه، تکان دهنده و تاریخیه.
روبروی دادگاه فدرال واشنگتن دی سی به ما پیوسته. راضیه، یک خلاصه به ما بگو از آن چه امروز گذشت. فرداد امروز قرار بود که ترامپ بیاد وارد این دادگاهی بشه، ساختمانی که پشت سر ماه، با هواپیمای خودش اومد از نیوجرسی وارد فرودگاه رونالد ریگان شد. دقایق قبل از ساعت 3 بود. به سرعت کاروانی که شامل 8 ماشین بود و پیش بینی میشه که شاید حدود 30 یا 40 نفر از مشاورین و وکلاش او را همراهی کرده باشند، بدون تأخیر به این ساختمون اومد و دقایق قبل از ساعت 4 اون ساعت موعود بود که وارد ساختمون شد. جلسه کمی با تأخیر آغاز شد، با 15 الی 20 دقیقه تأخیر قاضی دادگاه وارد جلسه شد. وکلای آقای ترامپ، تاد بلانش و همچنین جان لورو، کسی که جان لورویی که این روزها به شدت داره مصاحبه میکنه و درباره این کیفرخواست صحبت میکنه، در دو طرف او بودند. دادستانها و اسناد رو به وکلا دادند، وکلای ترامپ و دادستانها در حال بررسی اسناد با همدیگه هستند و بر اساس گزارش‌هایی که خبرگزاری‌ها دادن گفتن که خود آقای ترامپ هم فعلا داشت این اسناد رو مطالعه میکرد. قاضی وارد دادگاه شده، جلسه به شکل رسمی آغاز شده، ولی ما هنوز هیچ تصویری از داخل دادگاه، همونطور که اهالی رسانه اجازه نداشتن، هیچ تصویری نداریم. ولی بعد از این هم گفته نشده که آیا آقای ترامپ میخواد جایی در مورد این مسئله صحبت بکنه یا نکنه، برخلاف دادگاه فلوریدا که تعیین کرده بود که میخواد در کدوم محل سخنرانی میکنه. به هر صورت منتظر هستیم ببینیم نتیجه چی میشه. ممنونم از تو راضیه. دانش همکارم اینجا روبروی دادگاه فدرال واشنگتن دی سی، جایی که دونالد ترامپ از لحظات پیش جلسه تقدیم اتهامش شروع شده. به این ترتیب میرسیم به پایان بخش اول برنامه 24، اما تا دقایق دیگر در بخش دوم هم این جلسه دادگاه تاریخی رو پوشش خواهیم داد.